ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. علاقمندان و هواداران محفل شاهنامه خوانی یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که رستم سودابه را کشت بر اثر کین سیاوش. افراسیاب به ایران لشکر کشید. رستم نیز از 100,000 تن لشکر آراست. پیشرو سپاه فرامرز بود و تا مرز توران رسید. از جانب توران ورازاد به نزد فرامرز آمد تا سبب لشکر آراستن رستم را بداند. فرامرز گفت که رستم دستان با سپاه گران از پس می آید تا کین سیاوش را بستاند. میان فرامرز و ورازاد جنگ در گرفت. فرامرز ورازاد را از سر زین مثل پشه فرو افکند و سرش را از تن دور کرد و گفت که این همه هنوز آغاز کینستانی است و به پدر از کار ورازاد نامه نوشت. افراسیاب چون از این نبرد آگاه شد سخت غمی گشت و با سروری سرخه لشکری آراست بر علیه رستم و فرامرز. نخست فرامرز و سرخه به هم در آویختند. از ضرب فرامرز نیزه سرخه لخت لخت شد. سپس از پشت زین او را بکند و به زمین زد. از دور درفش رستم درخشان شد. فرامرز پیروز سرخه را دست بسته پیش پدر آورد. رستم از این پیروزی فرامرز شاد شد و فرمود تا سرخه را به دشت برند، سرش را به سان سر سیاوش ببرند. زواره این امر تهمتن را به جا آورد. افراسیاب کشته شدن پسرش را شنیده زود لشکر آراست و چون رستم از لشکر آراستن افراسیاب آگاه شد جنگ و کینه را آماده ساخت و با سران سپاه زواره و فرامرز، گودرز کشواد و گیو و توس به جنگ پرداخت. و اینک دوام داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کهدامنی، شمس الدین، ساربان، گلنسا زمانی
و کمینه. کشته شدن پیلسم به دست رستم. بیامد به قلب سپه پیلسم، دل پرزکین چهره کرده دژم. چنین گفت با شاه توران سپاه، که ای پرخرد نام بردار شاه. گریدون که از من نداری دریغ، یکی باره با جوشن و ترک و تیغ. ابا رستم امروز جنگ آورم، همان نام او زیر ننگ آورم. به پیش تو آرم سر و رخش اوی، همان گرز و تیغ جهان بخش اوی. از او شاد شد جان افراسیاب، سر نیزه بگذاشت از آفتاب. بدو گفت کی نام بردار شیر، همانا که پیلت نیارد بزیر. اگر پیلتن را به چنگ آوری، زمانه برآساید از داوری. به توران نباشد چو تو کس به جا، به تخت و به مهر و به تیغ و کلاه. به گردان سپیر اندر آری سرم، سپارم به تو دختر و افسرم. از ایران و توران دو بهران توست، همان گوهر و گنج و شهر آن توست. چو بشنید پیران غمی گشت سخت، بیامد بر شاه پیروز بخت. بدو گفت کین مرد برنای تیز، همی باطن خویش دارد ستیز. گر او با تهمتن نبرد آورد، سر خویشتن زیر گرد آورد. همی در گمان افتد از نام خویش، نبیند همی کام و فرجام خویش. کسی سوی دوزخ نپوید به پای، دگر خیره سوی دم اژدهای. بود زین سخن نیز بر شاه ننگ، شکسته شود دل سپه را به جنگ. برادر تو دانی که کهتر بود، فزونتر بر او مهر مهتر بود. به پیران چنین گفت پس پیلسم، که از این پهلوان دل ندارم دژم. اگر من کنم جنگ جنگی نهنگ، نیارم به بخت تو بر شاه ننگ. به پیش تو با نامور چار گرد، به پرخاش دیدی ز من دست برد. همانا کنون زورم افزونتر است، شکستن دل من نه اندر خور است. برآید به دست من این کار کرد، به گرد در اختر بد مگرد. چو بشنید از او این سخن شهریار، یکی اسپ شایسته کارزار بدو داد با تیغ و
گرز گران، همان جوشن و ترک و برگستوان. بیاراست آن جنگ را پیلسم، همی راند چون شیر با باد و دم. سپر بر سر کتف و نیزه به دست، غریوان و جوشان چو پیلان مست. در آمد به میدان به کردار گرد، چو رعد خروشان یکی ویله کرد. به ایرانیان گفت رستم کجاست، که گویند کو روز جنگ اژدهاست. بگویید تا پیشم آید به جنگ، که بر جنگ او کردم تیز چنگ. چو بشنید گیو این سخن بردمید، بزد دست و تیغ از میان برکشید. بدو گفت رستم به یک ترک جنگ، همانا نسازد که آیدش ننگ. برآویختند آن دو جنگی به هم، دمان گیو گودرز با پیلسم. یکی نیزه زد گیو را کز نهیب، برون آمدش هر دو پا از رکیب. فرامرز چون دید یار آمدش، همان یار جنگی به کار آمدش. بزد تیغ بر نیزه پیلسم، از آن تیغ شد نیزه او قلم. دگر باره زد بر سر ترک اوی، شکسته شد آن تیغ پرخاشجوی. همی گشت با هر دو یل پیلسم، به میدان به کردار شیر دژم. چو رستم ز قلب سپه بنگرید، دو گرد دلیر گرانمایه دید. برآویخته با یکی شیرمرد، به ابر اندر آورده از باد گرد. به دل گفت رستم که جز پیلسم، ز ترکان ندارد کسی باد و دم. و دیگر که از پیرسر موبدان، ز اخترشناسان و از بخردان. ز اختر بد و نیک بشنوده بود، جهان را چپ و راست پیموده بود. که گر پیلسم از بد روزگار، گذر یابد و بیند آموزگار. نبرد چنو در جهان سر به سر، به ایران و توران نبندد کمر. همانا که او را زمان آمده است، که ایدر به جنگم دمان آمده است. به لشکر چنین گفت که از جای خویش، میازید خود پیشتر پای خویش. شوم برگرایم تن پیلسم، ببینم چه دارد پی و زور و دم. یکی نیزه بارکش برگرفت، بیفشرد ران ترک بر سر گرفت. گران شد رکیب و سبک شد عنان، به چشم اندر آورد رخشان سنان. همی گشت بر لب برآورده کف، همی تاخت از قلب تا پیش صف. چنین گفت کای نامور پیلسم، مرا خواستی تا بسوزی بدم. کنون آمدم تا ببینی مرا، ز گردن کشان برگزینی مرا. ببینی کنون زخم جنگی نهنگ، کزان پس نپیچی عنان سوی جنگ. بسوزد دلم بر جوانی تو، دریغا بر پهلوانی تو. بگفت و برانگیخت از جا نوند، در آمد به کین
چون سپهر بلند، یکی نیزه زد بر کمرگاه اوی، ز زین برگرفتش به کردار گوی. همی تاخت تا قلب توران سپاه، بینداختش خوار در قلبگاه. چنین گفت کین را به دیبای زرد، بپوشید که از گرد شد لاجورد. اینان را بپیچید از آن رزمگاه، بیامد دمان تا به قلب سپاه. ببارید پیران ز مژگان سرشک، تن پیلسم درگذشت از پزشک. دل لشکر شاه توران سپاه، شکسته شد و تیره شد رزمگاه. خروش آمد از لشکر هر دو روی، ده و دار گردان پرخاشجوی. خروشیدن کوس بر پشت پیل، ز هر سو همی رفت تا چند میل. زمین شد ز نعل ستوران ستوه، همی کوه دریا شد و دشت کوه. ز بس نعره و ناله کرنای، همی آسمان اندر آمد ز جای. همه سنگ مرجان شد و خاک خون، بسی سروران را سر آمد نگون. تو گفتی همی خون ببارد سپهر، پدر را نبد بر پسر جای مهر. یکی باد برخاست از رزمگاه، هوا را بپوشید گرد سیاه. دو لشکر به هامون همی تاختند، یکی از دگر باز نشناختند. جهان چون شب تیره تاریک شد، همانا به شب روز نزدیک شد. گریختن افراسیاب از رستم. چنین گفت با لشکر افراسیاب، که بیدار بخت اندر آمد به خواب. اگر سستی آرید یکتن به جنگ، نماند مرا جایگاهی درنگ. یکیم روز رای پلنگ آورید، ز هر سو برآیید و جنگ آورید. پریشان ز هر سو کمین آورید، به نیزه خور اندر زمین آورید. بیامد خود از قلب توران سپاه، بری توس شد داغ دل کی نخواه. از ایران فراوان سران را بکشت، غمی شد دلی توس و بنمود پشت. بری رستم آمد یکی چاره جوی، که امروز از این کار شد رنگ و بوی. همه میمنه شد چو دریای خون، درفشی سواران ایران نگون. بیامد ز قلب سپه پیلتن،
پسی او فرامرز با انجمن، سپردار بسیار در پیش بود، که دلشان ز رستم بداندیش بود. همه خویش و پیوند افراسیاب، همه دل پر از کین و سر پر شتاب. از ایشان فراوان تهمتن بکشت، فرامرز و طوس اندر آمد به پشت. چو افراسیاب آن درفشی بنفش، نگه کرد با کاویانی درفش. بدانیست کان پیلتن رستم است، سرافراز و از تخمه نیرم است. برآشفت برسان جنگی پلنگ، بیفشرد ران پیش او شد به جنگ. چو رستم درفشی سیه را بدید، به کردار شیری ژیان بردمید. به جوش آمد آن نامبردار گرد، اینان را به رخشی تکاور سپرد. برآویخت با سرکش افراسیاب، ز پیکانش خون رفت چون جوی آب. خدنگی که پیکانش بود بید برگ، فرو دوخت بر تارکی ترک ترگ. یکی نیزه سالار توران سپاه، بزد بر بری رستمی کینه خواه. سنان اندر آمد به چرمی کمر، به ببری بیان بر نبود کارگر. تهمتن به کین اندر آورد روی، یکی نیزه زد بر بری اسپ اوی. تکاور ز درد اندر آمد به سر، بیفتاد از او شاه پرخاش خر. همی جوست رستم کمرگاه اوی، که از رنج کوته کند راه اوی. نگه کرد همان بدید از کران، به گردن برآورد گرزی گران. بزد بر سری شانه پیلتن، خروشنده گشت از درو انجمن. بیتابید رخ پهلوانی سپاه، ز پس کرد رستم همانگه نگاه. سپهدار توران ز چنگش بجست، یکی باره تیز تگ برنشست. به صد حیله از چنگ آن اژدها، ورا کرد هومان ویسه رها. برآشفت گردافکنی تاج بخش، ز دنبال هومان برانگیخت رخش. بتازید چندی و چندی شتافت، زمانه بودش مانده او را نیافت. به ابر اندر آمد خروشی سران، گراییدنی گورزهای گران. در آمد از ایران سپه پیش اوی، بدان تا نیاید گزنده بروی. ز رستم بپرسید پرمایه طوس، که چون یافت پیلستگی گور کوس. بدو گفت رستم که گرزی گران، چو بارد ز بازوی کنداوران. نماند دلی سنگ و سندان درست، برو یال کوبنده باید نخست. عمودی که کوبنده هومان بود، تو آهن مخوانش که مومان بود. چو از جنگ رستم بپیچید روی، گریزان همی رفت پرخاش جوی. سراسر سپه نعره برداشتند، سنانها بر ابر اندر افراشتند. زمین سر به سر کشته و خسته شد، و یا لاله و زعفران رسته شد. سپردند اسپان همه خون به نعل، همه پای پیلان ز خون گشته لعل. هزیمت گرفتند ترکان چو باد، که رستم ز بازو همه داد داد. سه فرسنگ چون اژدهای دمان، همه شد تهمتن پسی بدگمان. وز آن جایگه پیلتن بازگشت، تو گفتی ورا چرخ دمساز گشت. به لشکرگهی خویش گشتند باز، سپه یکسر از خواسته بی نیاز.
همه دشت پر آهن و سیم و زر، سینان و ستام و سلیح و کمر. فرستادن افراسیاب کیخسرو را به خوتن. چو خورشید برزد سر از کوهسار، بگسترد یاقوت بر پشت غار. خروش آمد و ناله کرنای، تهمتن برانگیخت لشکر ز جای. نهادند سر سوی افراسیاب، همه رخ ز خون سیاوش پرآب. چو بشنید کآمد پس او سپاه، تهمتن به پیش اندرون کینه خواه. بیاورد لشکر به دریای چین، بر او تنگ شد پهن روی زمین. بدانگه کجا خواست بگذاشت آب، به پیران چنین گفت افراسیاب. که در کار این کودکی شومتن، خوشیوار با من یک رای زن. که گر رستم او را به چنگ آورد، مرو را سوی شهر ایران برد. از این دیوزاده یک شاهی نو، نشانند با تاج برگاهی نو. مرو را بیاور بر این روی آب، برافکن وز این رای من سر متاب. چنین گفت پیران به افراسیاب، که بر کشتن او نباید شتاب. مرو را یک چاره سازم که شاه، پسندد از این بنده نیکخواه. مرو را بیاریم با خویشتن، بریم و نشانیمش در خوتن. نباید که یک باره از بدکنیش، بود شاه را جاویدان سرزنیش. بدو گفت شاه ای خداوند رای، مرا بر نکویی توی رهنمای. بزودی بر این کار کردن بسیج، نباید درنگ اندر این کار هیچ. پس آنگاه پیران فرستاده، یکی دانشی مرد آزاده. فرستاد تا آورد شاه را، فرستاده ببرید آن راه را. همی رفت تازان به کردار دود، چنان چون سپهبد فرموده بود. بیامد به نزدیک خسرو رسید، بدان فر و اورنگ او را بدید. فراوانش بستود و بردش نماز، همی بود پیشش زمانی دراز. همانگه بگفت آنچه بود گفتنی، همه در پذیرفت پذرفتنی. چو بشنید خسرو سراسر سخن، نسردید پیدا مران را نبون.
بیامد دوان و به مادر بگفت، سراسر برآورد راز از نهفت. به مادر چنین گفت کافراسیاب، فرستاد و خواند مرا نزد آب. چه سازیم و این را چه درمان کنیم، بدانش مگر چاره جان کنیم. فراوان بگفتند و انداختند، مران کار را چاره نشناختند. جز از رفتن آنجا ندیدند روی، به ناکام رفتند پس پوی پوی. همه را غمگین و دیده پرآب، زبان پر ز نفرین افراسیاب. چنین تا به نزدیک پیران رسید، چو پیران ویسه مرو را بدید. فرود آمد از تخت و شد پیش باز، بپرسیدش از رنج راهی دراز. فراوانش بستود و بنواختش، به نزدیک خود جایگه ساختش. هر آن چشم ببایست از خوردنی، ز پوشیدنی و ز گستردنی. ز خرگاه و از خیمه و بارگی، بسازید پیران به یک بارگی. چو هر چیش ببایست شد ساخته، وز آن ساختن گشت پرداخته. بیامد بگفتش به افراسیاب، که ای شاه با دانش و فر و آب. من این کودکی خرد با فرهی، بیاوردم اکنون چه فرمان دهی. چنین گفت پس شاه توران زمین، به پیران کز آن روی دریای چین. فرستاد باید تا سرکشان، نیابند از او هیچ گونه نشان. فرستاد پیران مرو را چدود، بر آن سو کجا شاه فرموده بود. پادشاهی رستم در توران زمین 7 سال بود. سپهبد پیلتن با سپاه، سوی چین و ماچین در آمد ز راه. همه مرز چین با خطاب و ختن، گرفتش به بازوی شمشیر زن. تهمتن نشست از بر تخت اوی، به خاک اندر آمد سر بخت اوی. یکی داستان زد بر این بر نخست، که پرمایه آن کس که دشمن بجست. چو بدخواه پیش آیدت کشته به، گر آواره از جنگ برگشته به. ز ایوان همه گنج او باز جست، بگفتند با وی یکایک درست. غلامان و اسب و پرستندگان، همان نامور خوب رخ بندگان. در گنج دینار و پرمایه تاج، همان جامه و دیبه و تخت عاج. یکایک ز هر سو به چنگ آمدش، بسی گوهر از گنج گنگ آمدش. سپه سر به سر زان توانگر شدند، چو با یاره و
طوق و افسر شدند. یکی طوس را داد آن تخت عاج، همان یاره و طوق و منشور چاج. بدو گفت آن کس که تاب آورد، دگر یاد افراسیاب آورد. همانگه سرش را ز تن دور کن، وزو کرگسان را یکی سور کن. کسی کو خرد جوید و ایمنی، نتازد سوی کیش آهرمنی. چو فرزند باید که داری به ناز، ز رنج ایمن از خواسته بی نیاز. تو بی رنج را رنج منمای هیچ، همه مردی و داد دادن بسیچ. که گیتی سپنج است و جاوید نیست، فری برتر از فر جمشید نیست. سپهر بلندش به پای آورید، جهان را جزو کدخدای آورید. یکی تاج پرگوهر شاهوار، یکی تخت با طوق و با گوشوار. سپیجاب و سغدی به گودرز داد، بسی پند و منشور آن مرز داد. ستودش فراوان و کرد آفرین، بران پرهنر پهلو پاک دین. بدو گفت مهر بزرگی و داد، همان بزم و رزم از تو داریم یاد. هنر بهتر از گوهر نامدار، هنرمند را گوهر آید به کار. تو را با هنر گوهر است و خرد، روانت همی از تو رامش برد. روا باشد ار پند من بشنوی، که آموزگار بزرگان تویی. سپیجاب تا مرز گلزریون، ز فرمان تو کس نیاید برون. فریبرز و کاووس را تاج زر، فرستاد و دینار و چندی گهر. بدو گفت سالار و مهتر تویی، سیاوخش را خود برادر تویی. میان را به کین برادر ببند، ز فتراک مگشای هرگز کمند. میاسای بر کین از افراسیاب، ز دل دور کن خورد و آرام و خواب. همه داد کن تو به گیتی درون، که از داد هرگز نشد کس نگون. دگر گیو را داد شهر ختن، خطا و چگل اشکش تیغزن. به ماچین و چین آمد این آگهی، که بنشست رستم به شاهنشهی. همه هدیه ها ساختند و نثار، ز دینار و از گوهر شاهوار. بگفتند ما بنده و چاکریم، زمین جز به فرمان تو نسپریم. سپهبد به جان داد زنهارشان، بدید آن روانهای بیدارشان. همی کرد نخچیر با یوز و باز، برآمد بر این روزگاری دراز. رفتن زواره به شکارگاه سیاوش. چنان بود که روز زواره برفت، و نخچیر گوران خرامی تفت. یکی ترک تا باشدش رهنمای، به پیش اندر افکند و آمد بجای.
یکی بیشه دیدم در آن پهن دشت، که گفتی بروبر نشاید گذشت. ز بس رنگ و بوی و ز آب روان، تو گفتی کزو تازه گردد روان. پس آن ترک خیره زبان برکشاد، به پیش زواره سخن کرد یاد. که نخچیرگاهی سیاوش بودین، بدین بود مهرش به توران زمین. بدین جایگه شاد و خرم بودی، جز در دیگر جای با غم بودی. زواره چو بشنید زو این سخن، برو تازه شد روزگار کهن. چو گفتار آن ترکش آمد به گوش، فرود آمد از اسب و زو رفت هوش. یکی باز بودش به دست اندرون، رها کرد و مژگان شدش پر ز خون. رسیدند یاران و لشکر بروی، غمی یافتندش پر از آب روی. گرفتند نفرین بر آن رهنمای، به زخمش فکندند هر یک ز پای. زواره یکی سخت سوگند خورد، فرو ریخت از دیدگان آب زرد. که از این پس نه نخچیر جویم نه خواب، نپردازم از کین افراسیاب. نمانم که رستم برآساید ایچ، همه جنگ را کرد باید بسیج. همانگه که نزد تهمتن رسید، خروشید چون روی او را بدید. بدو گفت ایدر به کین آمدیم، و یا لب پر از آفرین آمدیم. چو یزدان نیکی دهش زور داد، ز اختر تو را گردشی هور داد. چرا باید این کشور آباد ماند، یکی را بر این بوم و بر شاد ماند. فراموش مکن کینی آن شهریار، که چون او نبینی به صد روزگار. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.